بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم بلغ مولاي صاحب الزمان صلوات الله عليه عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها وبرها وبحرها وسهلها وجبلها، حيهم وميتهم، وعن والدي وولدي وعني من الصلوات والتحيات زنة عرش الله ومداد كلماته ومنتهى رضاه وعدد ما أحصاه كتابه وأحاط به علمه. اللهم إني أجدد له في هذا اليوم وفي كل يوم عهدا وعقدا وبيعة في رقبتي. اللهم كما شرفتني بهذا التشريف وفضلتني بهذه الفضيلة وخصصتني بهذه النعمة، فصل على مولاي وسيدي صاحب الزمان واجعلني من أنصاره وأشياعه والذابين عنه، واجعلني من المستشهدين بين يديه طائعا غير مكره في الصف الذي نعت أهله في كتابك، فقلت صفا كأنهم بنيان مرصوص على طاعتك وطاعة رسولك وآله عليهم السلام. اللهم هذه بيعة له في عنقي إلى يوم القيامة. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين، سيما بقية الله في الأرضين، واللعن على أعدائهم إلى يوم الدين.
بحث در تتمه مستفاده از آیه در جلسه بعد، نتیجه مباحث گذشته در این جمله خلاصه میشه که بر طبق سنت مسلمت الصدور از شخص خاتم انبیا انقباض فاطمه زهرا انقباض اوست و انبساط فاطمه زهرا انبساط اوست و به مقتضای نص کتاب و ما آتاکم الرسول فخذوه تمام فرق اسلامی با قطع نظر از مذهبی دون مذهبی باید عزای فاطمه زهرا را مناسب با عظمت این مصیبت اقامه کنند و این قضیه تعبدی نیست. با قطع نظر از مذهبی و مسلکی مقتضای ایمان به خدا و مقتضای ایمان به خاتم انبیا به حکم سنت قطعیه اقامه شعائر فاطمیت. نتیجه این مباحث اینه که فاطمیه متعلق به شیعه نیست، بلکه تعلق دارد به هر کس که ایمان به قرآن و سنت رسول داره. قهراً باید در انقباض خاتم منقبض باشه و در انبساط او منبسط. این قضیه از قضایایی است که قیاساتها معها منتها وظیفه دو طایفه سنگین‌تره. یکی وظیفه علما و خواص مسلمین که دقایق کتاب و سنت رو میفهمن و واقعه را هم اونچنان که هست میدانند. قهراً وظیفه این طبقه سنگین‌تره.
طبقه دوم کسانی هستند که رابطه نسبی با صدیقه کبری دارند و در زمره اولاد او شمرده میشن. این طبقه هم مسئولیت خاصی دارند که باید روشن بشه. اما عظمت مصیبت به بیان سنتی که در مذهب شیعه هست. در اینجا یک حدیث کافیه، چون ایام فاطمیه در پیشه. این عزا از فردا شروع میشه، به 3 جمادی الثانی ختم میشه. مجالس و محافل باید در اقطار مملکت مشحون باشد به بیان فضائل اون حضرت، مناقب او و ما وقع علیها. این امر ضروری هر مسلمانی است، بالاخص کسانی که پیرو این مذهبند. اون روایتی که از طریق شیعه مطرحه، یکی بسه و اون روایت اینه: ابی عن ابن محبوب عن ابن راب عن ابی عبیده عن ابی عبدالله. این سند از نظر فقهی برای مثل شیخ انصاری حجت در اهم مسائل فقهیه. قلت وسائط که یکی از امور مهمه در شدت وثوق به صدور. این جهت اولا. جهت دوم، احوال این روات در رجال و روایاتشون. رجال روایت همه موثقن،
به توصیقات قدما اصحاب مثل شیخ و نجاشی، یک نفر موثق به توصیق عام، اون هم توصیق عام از شیخ توسی در عده و از علی بن ابراهیم در تفسیر. رجال روایت هم دارای این خصوصیتند. متن روایت اینه: عن ابی عبدالله علیه السلام قال کان رسول الله، این صیغه مفید دوام و استمرار. کان رسول الله، کار دائمیش این بود، نه تنها به نحو اتفاق. کان رسول الله یکثر تقبیل فاطمه فانکرت ذلک عایشه، فقال رسول الله یا عایشه انی لما اسری بی الی السماء دخلت الجنه فادنانی جبرائیل من شجرت طوبی و ناولنی من ثمارها فاکلته. خصوصیت روایت اینه که مایه تکون بدنی او باید در مقام ابیتو عند ربی یطعمنی محقق بشه و این حقایق بهتاور منتها نه برای هر کسی، برای اونهایی که به عظمت اسراء در اون شب واقفند و به اون قربی که اون شب محقق شد و بعد بفهمن شجره طوبی چیه، اوصاف اون شجره چیست. شجره‌ای که هیچ قصری در بهش از قصور همه انبیا و امم نیست الا این که
یک رشته از شجره طوبی در اون قصره، از همچنین درختی تکوین شد اون نطفه‌ای که مبدأ تکون جسمانی او بود. بعد که فرمود من به زمین آمدم و خدا از اون ثمر شجره فاطمه را به من داد، بیان حضرت اینه فما قبلتها قط، هیچ وقت قط نشد که او را ببوسم و بوی شجره طوبی را استشمام نکنم. کسی که بدن اونه آیا روحش چیه؟ در اینجا بحث مفصلی است. در مباحث عمیقه ارتباط روح و بدن و تناسب بدن با روح، با توجه به اون دقایق، اگر بدن از درخت طوبی باشد، مبدأ جسم از اونجا باشه، مبدأ روح از کجاست؟ اگر بدن چنین بدنیست، نفسی که به چنین بدنی تعلق میگیرد، اون نفس چه نفسیست؟ اینه که وقتی این حقایق روشن بشه، معنای بیان امام ششم تا حدی واضح میشه. چرا فاطمه نامیده شد؟ چرا فاطمه از فتم قطع فرمود فاطمه نامیده شد؟ چون خلق از معرفت او منقطعند. دست عقل را از نیل به مقام منیعش قطع کرد. برهانش هم اینه، اگر بدن اینه، اگر مایه جسمانی از اعلی علیینه، آیا خمیره روحانی از کجاست؟ اینجا روشن میشه. بعد
بیان خود امام ششم که روح از چی مخلوقه. بدن از درخت طوبات، اما روح من نور عظمت الله. اینم مبدأ روحه، من نور عظمت الله. دیگه اینجا قلم هر نویسنده‌ای میشکنه، بیان هر فقیهی و حکیمی الکنه. بدن از درخت طوبا، روح از نور عظمت خدا. اون وقت دل شب این بدن زیر خاک بره و کنار این بدن رادمرد عالم امکان بگوید ای کاش زنده نبودم و همچه وضعی را نمی دیدم. این واقعه چجور باید احیا بشه؟ در اینجا مهم وظیفه اولاد فاطمه است. این هم قسمت دومه. اولاد فاطمه هر کس که ولد حقیقی است، اولا عنوان ولد عنوانی است که شامل کسانی هم که از ناحیه مادر فاطمی هستند شامل میشه. به حکم قرآن و من ذریته برهان این مطلبه. اولاد منحصر به نسلی که از ناحیه پسر نیست، بلکه از ناحیه دختر هم ولده. لذا تمام کسانی که از جهت پدر فاطمی هستند در درجه اولا، تمام کسانی که از ناحیه مادر فاطمی هستند در درجه دوم باید شام غریبان اون حضرت را که روز سوم جماد ثانیه شب که شد، امسال مقرره که در تمام شهرها هیئت خاص سادات باید شام غریبان بیرون بیان و وظیفه خودشون را نسبت به مادرشون ادا کنند. اینجا دو تا مطلبه. یک مطلب اینه که شیخ صدوق در عیون روایتی نقل میکنه. مضمون این روایت اینه: نظر
به صورت ذریه اون حضرت عبادته. این کلمه از کجا نشأت میگیره؟ نظر به کعبه عبادته، نظر به مصحف عبادته، نظر به صورت عالم عبادته، نظر به صورت یک فاطمی که فقط انتساب به او داره عبادت. بعد سوال شد از امام هشتم، این که نظر عبادته، نظر به ائمه از ذریت، بیان امام اینه که این نظر به همه ذریه فاطمه است. یعنی اون سیدی که 14 قرن بعد هم بیاد، با نظر به قیافه او عبادت. این یک روایت دیگر در امالی شیخ صدوقه و اون روایت اینه که روز قیامت که میشه ظلماتی محشر رو میگیره. بعد که این ظلمت سیطره پیدا کرد، ناگهان یک انواری در محشر ظهور میکنه. مردم متحیرن که اینها چه طبقن، ملائکن، انبیان، شهدان. منادی ندا می کند انبیا نیستن، شهدا نیستن، اینها ذریه پیغمبر خاتمن. در هر سیدی که این دو خصوصیت پیدا بشه، اول از منهاج رسول خارج نشه، دوم لوث معصیت به دامنش ننشینه، این سید در دنیا نظر به صورتش عبادت میشه، در قیامت هم چراغ فروزان عرصه محشر میشه. ولی همه اینها از برکت چیز باید ریشه رو پیدا کرد. سادات، علویین، علویات، ذریه رسول که منحصراً غیر از طریق صدیقه کبری نیست و این هم از عجایب عالمه. چرا به اینجا رسیدن؟ این امتیاز منشأش چیه؟ منشأش اینه: وقتی از دنیا رحلت کرد که دیگه گفتنی نیست اونها، کسی هم در خانه نبود،
فقط اسما بود. غسل کرد، خلاصه باشد بعد دو پسر آمد. پرسیدن اسما مادر ما چه شد؟ هر دو دویدن رو به قبر پیغمبر. با احمدا با محمدا. تا وارد مسجد شدن اون چه که کمر شکنه اینه: امیرالمؤمنین کیه؟ کسیست که 1000 ضربت اثرش بر اون بدن بود، در هیچ ضربتی آه نکشید. اما همین که چشمش به این دو پسر افتاد غش کرد. حالا چه حالی شد؟ عبارت اینه: آب به صورتش پاشیدن، افتاده بود روی زمین، بعد از جا برخاست، آمد وارد خانه شد. وارد خانه که شد پرده رو از روی صورت برداشت. اون اساس مطلب اینجاست: فکشف عن وجهها فاذن برقعة عند رأسها. فاذن فيها بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ما اوصت به فاطمه. بنت محمد اوصت وهي تشهد أن لا إله إلا الله
أن محمدا عبده ورسوله وأن الجنة حق والنار حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. يا علي أنا فاطمة أنا فاطمة. در انا فاطمه همه را گفت که من کیم، بدنم چیست، روحم چیست. انا فاطمه بنت محمد زوجنی الله منک. خدا مرا تزویج به تو کرده. لأکون لک فی الدنیا والآخره انت اولی بی من غیری. هنتنی و غسلنی و کفنی اما باللیل. و صل علیه چه بوده؟ از حنوط، از غسل، از کفن تا برسه به دفن همه باید نیمه شب باشه. ولا تعلم احدا. بعد هم گفت یا علی تو را به خدا سپرده. یعنی دیگه تنها یاور تو، تنها رکن تو من بودم. رفتم. اون جمله آخرینه. سادات دیگه بفهمن چه وظیفه دارن. اولا علویین علویات، فاطمیین فاطمیات در تمام این مملکت شهادت حضرت زهرا روز 3 جمادی الثانیه باید به وسیله شما برای همیشه تضمین بشه. شام غریبان، حیات سادات مستقلن بیرون بیان، غیر سادات پشت سر اونها. چرا؟ برای خاطر این که یک بلاغیست، کسی تبلیغ کرده، کسی واسطه تبلیغ اون مطلبی که رسونده به شما چیه؟ ختم وصیت اینه: وقرأ علی ولدی السلام الی یوم القیامه. به فرزندان من
تا روز قیامت سلام مرا برسان. معنی داره این کلمه، یعنی بالا بگو نیمه شب قنوت شد، کفن شد، دفن شد. وظیفه همه از خوات سادات معین شد. بار الله ما را به روح صدیقه کبرا ببخش، ما را مورد نظر فرزندش قطب عالم امکان قرار بده.